همه ما به خوبی میدانیم چرا باید شخصی به نام خمینی و چرا آخوندها، چرا طالبان، چرا داعش میباید در رابطه با تفکرات دیگه و دیگر باورمندان چنین تند باشن و حتی زمانی که میبینن بر علیه اونها شعری گفته میشه، نقاشی کشیده میشه، مطلبی نوشته میشه، اونها رو محکوم به ترور بکنن. همه خوب میدانیم، اما همه سخن نمیگیم. چرا همه سخن نمیگیم؟ در فکر ما، در قلب ما چه اتفاقی افتاده که یک وحشت به یک ترس هست؟ همه رو ربط میدیم به خمینی، همه رو ربط میدیم به آخوندا، به داعش، اما به ریشه نگاه نمی کنید. شما ریشه این خشم رو کجا میبینید؟ ریشه این بیخردی رو کجا میبینید؟ خوشحال میشیم از شما بشنویم. اگر به تاریخ زندگی آقای سلمان رشدی نگاه کنیم، ایشون یک نویسنده هندی تبار است. از خانواده ثروتمند، مرفه، اهل تجارت که خب به انگلستان آمدن از زمان دور. چون میدونیم که بریتانیای کبیر با سال 1947 شامل شبه قاره هند هم میشد. اینها آمدن و ایشون 75 سال در حال حاضر سن داره، تابعیت هندو دیگه نداره، تابعیت انگلستان و آمریکا رو داره، یعنی یه پاس انگلیسی داره، یه پاس آمریکایی. در سال 1167 1988 سالی که جنگ ایران عراق تمام شد، ایشون آمدن و کتابی رو نوشتن که رمان از اون ببینید. این کتاب داستانه، چند تا داستان توش هست. کتاب آیات شیطان. این کتاب به هیچ عنوان کتاب علمی نیست، مثلا سگانه کسروی نیست، اما داستان برگرفته از این است که روابط در حاله از ابهام پیچیده شده. این دو نفر یعنی صلاح الدین و جبرئیل با هم صحبت هایی میکنن، بحث هایی میکنن و یکی از این بحث ها صحبت در مورد آیاتی است که در این کتاب هست. آیاتی از سوره نجم، 4 آیه که 2 آیش حذف شد و 2 آیش هنوز هست. دوستان، این بحث بحث قرانیق است. قرانیق یعنی پرندگان حالا دریایی، یعنی پرندگان با گردن های بلند افراشته و برمیگرده به یکی از خواستگاه های مهم تفکر قریش. فرق مشرک با کافر در اسلام این است که مشرک برای خدایان شریک قائل میشه، برای خدا شریک قائل میشه. لات، هوبل، عزا، منات. عزیزان، البته هوبل جزو خدایان اصلی قریش نبود، خدای جنگ بود. عزا، منات و یه خدای دیگه هم بود الان یادم نیست، اینها جزو خدایان اصلی، این سه تا خدا جزو خدایان اصلی تفکر قریش بودن و البته برای اینها هم مادرانی در نظر گرفته می شد، پدرانی در نظر می گرفته می شد. و اگر نگاه کنید کلماتی مثل عبدالمنات، عبدالعزا که ما تو خاندان قریش زیاد می دیم. اگر دقت کنید اسم پدر محمد مصطفی الله عبداللهه، یعنی بنده الله، یعنی در زمان پدر محمد، یعنی وقتی محمد آخر قبل از اینکه به دنیا بیاد پدرش فوت کرد، کلمه الله یک کلمه شناخته شده ای بوده، جزو خدایان عرب بوده که فردی اسم بچهش رو گذاشته عبدالله. و حالا در اون دعایه که حذف شده و الان فرزولم به صورت محذوف است، اما در اینش هنوز هست در قرآن در سوره نم، بحث آقای سلمان رشدی است که خب حالا میگه کی این آیات رو نازل کرده، چرا حذف شده و خیلی چیزهای دیگه. خب آقای خمینی همون موقع فتوا دادن، ایشون تمام ناشرین و مترجمین اگر آگاهانه مطالب رو بیان کنند مستوجب مرگ هستن، یعنی اینا رو مطهور و دم اعلام بله. و گفت توبه هم بکنم فایده ندارد. گرچه درگیری از پاکستان و بنگلادش شروع شد، اصلا یک ماه بعد رسید به ایران و ایرانی اصلا خبر نداشتن طبق معمول، ولی خب فتوا داده شد. فتوایی که سال 88 داده شد، 1988، 34 سال بعد در یک منطقه در غرب نیویورک توسط یک جوان لبنانی ساکن نیوجرسی 34 ساله اجرا شد. 10-15 تا دقیقا نمیدون چقدر ضربه چاقو زده شد، یه چشم سلمان رشدی کور شد، عصب براکیال دست راستش، یعنی عصب دست راستش قطع شد، کبدش آسیب رسید، به شکمش آسیب رسید.
و گلوش هم بریده شد. اما الان که با شما صحبت میکنن سلمان رشدی داره حرف میزنه و بعد از 600 دستگاه ونتیلاتور تنفس مصنوعی و دوشون دیده شد. یعنی این ترور به جایی نرسید. خدا رو شکر. اول کانال‌های سپاه و اعضای رژیم به قدری خوشحال شدن که توییتر خود سپاه IRGC آمد و از این موضوع به صورت پسندیده یاد کرد. ولی خب وقتی توییتش حذف شد و اصلا اون سیستم توییتری یعنی کل پیج IRGC سپاه پاسداران این پیام رو گذاشت، پیام تهنیت رو گذاشت و اصلا اون صفحه رو حذف کرد. من میتونم بگم در گذشته هم این موضوع بوده، یعنی در نزد اعراب 1400 سال پیش این موضوع کتابه، این موضوع که یه نفر مطلبی بنویسه، کتابچه بنویسه، شعری بنویسه بر ضد فردی و بعد اون فرد تلافی کنه چیز عجیبی نبود. انواع برخوردهایی که شده در صدر اسلام راست عزیزان سیره پیغمبر رو گفته و اون اتفاقات و هول و هوش اون دوره تاریخی، در مورد کشتن ابوعفک گفته، در مورد کشتن کعب ابن اشرف گفته، در مورد کشته شدن ابورافع، ابورافع مرد معروفه، فکر کنم از همه شما معروف‌تر ابورافع یهودی بوده، اینها گفته و چند نفر دیگه. یکی از کسانی که در موردش گفته و خیلی مهمه اسماء بنت مروان، از تمام اینا شعر میگفت. مثلا یکی از این آدمایی که اسم بردم با پولی که میگیره یا هدیه‌ای که میگیره از ابوسفیان در مورد زنان پیغمبر شعری میگه و به اونها توهین میکنه. منظورم از توهین رو در عرب اون موقع میدونید منظور چه، نسبت هایی به اونها میده که دست. گران میامده برای پیغمبر. بله خب معمولا پیغمبر از یاران نزدیکش میخواسته آیا کسی هست که صدای این فرد رو مثلا خاموش کنه و افرادی میپذیرفتن. چرا راه دور بریم؟ یعنی چرا مثلا ما بخوایم بریم بگیم 1400 سال پیش اسلامگرها اینطوری بودن؟ مگه الان اینطوری نیستن؟ علی دشتی بله. نویسنده کتاب سگانه شیعه‌گری صوفی‌گری باهایی‌گری، کسی که خودش میگه به خدا اعتقاد داره بله. اما دیدگاهش با اینها فرق داشت. کسی که دو بار با نواب صفوی مناظره کرد و رو که بگم هر دو بار لهش کرد، اصلا فکر نکنم به دقیقه 10 رسید. و همونطور که مشاهده میکنید این آدم‌ها طرح ترورش رو ریختن. خب بار اول چندان موفق نبودن، بار دوم هفتایی رفتن تو دادگستری تهران، از اون رفتن تو کاخ دادگستری، هم این بنده خدا رو کشتن بله، هم زدن منشیش رو کشتن بله. احمد کسروی اگر نبود ما کتاب تاریخ مشروطه رو نداشتیم بله. شاید احمد کسروی و ناظم الاسلام کرمانی دو نویسنده اصلی خط مشروطه ایران، این آدم رو کشتن چون نمیتونستن با برهان و دلیل و منطق و فلسفه و کلام جلوشو بگیرن، تیکی تیکش کرد، بعد نداشتن تو قبرستون مسلمان رو دفن کنن. نفر دوم که به نظر من از دیدگاه علمی از آقای کسروی یه سر و گردن بالاست، علی دشتی بله. ببینید آقای علی دشتی وقتی کشته شد 88 سالش بود، همین رژیم آخوندی هم کشته شد به خاطر کتاب 23 سال. تا بخونید تا بله. متوجه بشید که وقتی ایرج میرزا میگه، در ایرج میرزا اینو گفته 70 سال 80 سال پیش هم نه، این حرفو حدودا 100 سال پیش زده بله. ایرج خب میدونید در اوایل حکومت رضا شاه جان شاه از دست فوت کرد. ایرج میرزا در سال 1334 میگه، میگه 1332 یا 3 همین حدود، یعنی تازه رضا شاه نخست وزیر بود، میگه در عالم تاریخ گاهی اوقات هرودوت به وجود میاد، گاهی اوقات هم علی دشتی. وقتی که خانم مارگارت تاچر اون موقع بانوی آهنین اولین نخست وزیر زن بریتانیا بود، یه جمله خیلی جالب میگه، میگه مگه نمیگید سلمان رشدی بریتانیایی هندی تبار، خب در اون سال هاست سال 88 به افکار شما توهین کرده. خب در جواب کتاب بنویسن، نه اینکه چاقو بکشن، نه اینکه قداره بکشن، نه اینکه تبر بکشن، بیایید مناظره کنید، بیایید صحبت کنید، بیاید کتاب بنویسید. دقیقاً اون همین میگه، میگه در جواب یه جلد کتاب اون شما میان چند جلد کتاب بنویسید. بله دقیقاً این چیزی که نوشته نشد و امثال این آقای فرهاد دانشی اومدن کتابخونه رو در لندن آتیش زدن، مترجم کتاب در ژاپن کشته شد و همینطور که میبینید ادامه پیدا کرد. حتی همین یه دهه اخیر مسئول شالی عبدو و یارانش نشریه چپگرای
فرانسوی در پاریس مورد به خاطر حالا اون چیزی که نقاشی میکردن به نام کاریکاتور مورد حمله اسلامگره ها قرار گرفتن و چندین نفر کشته و زخمی شدن. بکنم برادران بوعزیزی بودن اگه اشتباه نکنم. و بعد جالبه حالا این دوتا رو کشت پلیس فرانسه، در الجزایر چندین کشور اسلامی برایشون مراسم ختم گرفتن.